درود و 200 بدرود خدمت شما خانم ها و آقایون دوست داشتنی. خوش اومدید به یک ویدیوی دیگه از کانال یاشار گیمز. امروز قرار همراه با هم دیگه قسمت 17 داستان بازی درگنز داگما 2 رو کامل کنیم و ضبط کنیم و بازی کنیم که در قسمت قبلی این خاطرتون باشه اومدیم به شهر چک پوینت اگر اشتباه نکنم و از اونجا وارد مرز باثال شدیم که میشه حدوداً کشور بیسترن ها یا همون گربه‌سانان که همراه با هم دیگه بریم بگردیم ببینیم اون گردنبندی که به ساوران فیک قدرت میداد که به پانها کمک کنه، یعنی دستور بده و یه جورایی خودش رو با این روش ثابت میکرد که اریزن اصلی هستش به مردم. ببینیم این آقا عالم این گردنبند مشکوک چی هستش. خب به محض که وارد شدیم بچه‌های خاطرتون باشه این ماموریت نیمه فرعی رو رفتیم که پسرکی بود که معمولا به بچه‌های فقیر کمک میکرد. رفتیم و یه ذره اوضاع خیتومیت شد و رسیدیم به جایی که الان هستیم. بیشتر از این صحبت نکنم بریم سراغ ادامه داستان. 3 2 1. من یه ذره همچنان گردنم درد میکنه رفقا، برام یه ذره روونتر نشستم. سر صبح خوب بود، باز الان شب که شده یه مقدار باز دوباره درد و اینها رو دارم. بریم سراغ ادامه داستان ببینیم که داستان ما رو به کجا میبره و ببینیم چی میشه. خب سمیار هم که میبینید در بهترین حالت استایلی خودش هستش. چراغ خاموش. ماشاءالله ماشاءالله. هیکل بگیر، سیسه بگیر. خیلی با ابهت شده و واقعا ازش راضی هستم. خب بریم اینجا ریزا بگردیم بریم چی به چیه. آیتم چی هست، آیتم چی نیست. خوبه یه داره غذا داد. این هم از خبری نیست. این داداشمون هم دیگه کارشون تموم شد دیگه، جمعه هم باشونه. بریم از این ببینیم چی کار میشه. پسر دوباره در رفت دیدمش. برو دوبارش برو بیاین بچه بیاین آیستا اینجا بینم. کجا میری تو؟ گرفتیمش. Hugo! We're out of time, lad. We'll have to scarper. Come in, lads, but before I forget, here you are. I know man. Oh. Time for you to make yourself useful. Tisn't the first time I've taught an unseasoned whelp the meaning of betrayal. And it shall be the last. دهن سرویس. میگرفتیش دیگه بابا. Goodbye, lad. Don't be sore. You were a fool, but a useful one. عجب این لنزوی دهن سرویسی بود که اینقدر تعریفشو میکرد. چه داستان جزایی بودین. باورم نمیشه. گرفتنش. لنزو چرا؟ کارت خوب بود. خب میگه که متاسفانه رهبرشون که فرار کرد ولی این کورال اسنیک ها احتمالا دیگه اینجا نیان. ما از پسر حرف میکشیم که ببینیم این رئیسشون کجا رفت. میگه این کورال اسنیک ها که کورال اسنیکس همین اسم گروه همین یاغی هایی هستش که الان باشون درگیر بودیم. میگه که این احتمالا هنوز داستان داره اینجور چیزا ادامه خواهد داشت. ما با پسر صحبت میکنیم. خب 8000 تا گلد مرسی. و بله جالب بود. اینم از اینجا چیه؟ تایگر آی. Deeper pockets make for shallower troubles, they say. یه دونه چیز چست خوب. Frosted edges. احساس کنم تقویت شده اسلحه خودمه. درسته؟ واو حاجی هم دمیجش بیشتره هم ماجیک فوق العاده داره و میگه کاتری تین لیر اف فراست بلیز برد و هم قدرتی یخ داره توش. پشمام چقدر خوبه، چقدر عالیه. استفادهش میکنیم قطعا. اینم استایل جدیدمون بچه‌ها عالی شد.
او یخم داره، نورم داره برام. عالی شد. اینم از اسلحه خوب شد. پس اصلا نخریدیم، پولمون رو سیو کردیم. الان یه آیتم بسیار قوی‌تر و بهتره دیگه طبیعتا. دلم برای ساحره تنگ شد که اینجوری پرواز میکرد، واقعا حال میداد. البته که خب این آخرین باری نبود که به لوکیشن ها سر زدیم. وای این چه کار احمقانه‌ای بود تو کردی آخه. این پرشی که میره، این قدرتی تیفه، اینجوری میتونی بری سمت دیوار، میپری رو دیوار مثلا اینجوری. اینجوری فهمیدی؟ بعد گاهن ممکنه تو رو به کشتن بده. خیلی خوب. اینم از این. برو بریم بالا. After you, arisen. ایوال چقدر دوست دارم این اسلحه‌مو استفاده کنیم کم کم. سپن آرنر، آهن جنوبی. خیلی خوب. اینم از اینو. چقدر اونور تو نقشه بریم الان چی رو نشون میده؟ هنوز تو اینجا چیزی یه جبه. Shan't fall if we remain calm and watch our footing. تاگر اینا خوبه. اینا آیتماییه که تو هر شهر گرونتر از اون شهر دیگه. تو هر شهری که کمتر باشه گرونتر میشه. نه خودمون بعدا میایم میچرخیم و اوکی. این هم از صحنه خروج اینجا که به جالبه آقا، جالبه. کدوم هم میشه رفت پایین؟ مثلا این سنگات بپریم پایین مثل که درسته؟ بله. اگه بری جلو خودش بپره یعنی که فضا امن و کاملا میشه حرکت کنه. اگه یه لحظه مکس کنه یعنی ممکنه دمیج بشیم. خب Our respective abilities are unique as well. We must each of us hone our skills. A jack of all trades is a master of none. Seen with enemies in our midst. I suppose I'll handle it. کی بود این منظر؟ مالش کنیم. مرسی. یه خونه گیریم. سرعت هم گیریم. بزردش. عالی. خب آقا خیلی جا هست که میتونیم بریم. خب من ترجیح میدم سریعتر به نظر اینجا آرنا که اینجا شهر به نظر میاد. داره بریم اول سریعتر برسیم به شهر، بعد باز دوباره میایم سر فرصت اینا همه رو میریم. یه ذره داستانی بریم جلو. من خیلی دوست دارم داستان بریم جلو ببینیم چی میشه. حالا بعد مثلا یه دونه آتیش هم بزنم. وای چه دمیج مرگباری میزنه اونجوری. بچه بین موسیقی یه ذره چیزی شده، مثلا موسیقی عربی ها شده. اوه مرسی. بارش کردم آنجا. وای چقدر دوست دارم تیفو. اوه هارپون هم آجی اونو چجوری بکشیم پایین الان؟ به قدرتی نیاز دارم. بارش کرد مرسی. خب اینم از این. شبم شده و بریم کم کم نور داره دیر میشه والا. خب بریم این بر به نظر. Mayhap the force of this turret can be employed for our own ends. پلی‌استیشن 2. آجی تو می‌خوای منو بزنی؟ نه ممنونم.
بریم رفقا جلوتر. خب یه چند تا Are we leaving already? فانتوم جلو هست. این عادتی بده. خالیست. عجب عجب بزنی شده. Lest we summon it unwittingly. خالی. این سرعتیش خیلی خوبه ولی دوست دارم یه قدرتی داشته باشم که حالا در آینده احتمالاً لول اپ قدرتی جدیدم باز میشه برام. کجا دارم؟ You see, همین this is دوره the بره product بنظر. of your heedlessness. ایناش یکی دیگه I'll بزنم have you تمام know. چیه؟ آها زدیمش ای والله بمر آقای نازی به به لنکام هم شدیم به لول 9 رسیدیم. عالی. این آریه که بزنی میتونی رسما همین قدرتی رو بزنی نکن میتونی که مربع بزنی. درست با مربع میزنی دمیج بیشتری بهت میده ولی کن کجا میری تو؟ You'll not live to regret this. پیچ داونی میکنه. عالی I'm عالی عالی عالی. Never بریم you آقا. fret. We all have our moments. یعنی دیگه اینجاست. بله یا اول پس بزنین از دور بزنیم. عالی مرسی. اینه گیرم بکشیم اینو ببینم به درد نخور. خوب ولی چیزن ها آرمون بامون نش خوبه. خب سرعت هم گرفتیم بریم جلو. او یه دونه گالم بود دیگه نه؟ Methinks I spy aught of you. آجی اینو چرا میگی؟ comes. Quite the view from up here. Let me see how high I can scale. Splendid. خب بزنیم کجاشو بزنیم اول بهتره. صورت هم داری؟ فکر کنم دستشو بزنم اول بهتر باشه. یه صورت هم نیم بده. پشت سرم داره. مرسی یه قدرتی اتره کن. بچه خوب قفش کرده خوب قفش کرده نه تره کن دستش. چه خوب ازم گرفت پشما. بچه که ما رو بلند کنه بکنم این قدرتی خاصی چیزی داره. من رو کمک کنید افتادم رو زمین. اونجا اول فصل یا اول فصل مراقب باشید سم بکشش. سم یکم میمته چو شو پسرم برو کنار. بکنم دستشو زدیم آره به خاطر همونه باشه. با حضرت عباس دوتا خونه گفتم مرسی. اگه درست قبل از خوردن زمینم چی کنی؟ باشه
دیگه کجاشه؟ ببینید تنش هم هست. آها اینجاست هست. مرسی ترکید؟ آره یکی مرتب جام چقدر خوبه اوه یا اول پس کنم داره درد مرگ کم میشه بلند نکن یه بلند سرسی بزن نفس بگی چقدر نفس هم زود خالی میشه آجی چیکار کنیم یا خدا اصلا دمیج دید آقا باید نقطه ضعفشو بزنیم بزنیم خود چیکار کنیم اوفی آجی یه جای دیگه هست نقطه ضعفش کجاست؟ دستشه دمیج هم میکنه یا نه؟ به نظر دمیج نمیکنه یا خدا بزنی همین آگه یکی بیاد بزنه سم کار خودته ما رو بلند کنید ایول زدنش همون بزنش تمام بیا بریم بچه به بدبختی زدیم شدیم به بدبختی ماجیک فلان و دپلت اورو خیلی خوبه یعنی چست خوب اینجا هست ببینیم چیه توش مشخص خواهد شد که بیدن کیپ داد خوبه این کیپ هم جزو کیپ هایی بود که قیمتش بالاست و توی شهر چیکون دیده بودمش قبل خب بریم توی نقشه کدوم رو باید بریم سمت راست باید بریم این چیه ماجیک مدارین از مال این چیز هست افتاده Every master I've ever served has favored different tactics. One party I joined consisted only of ranged specialists. Now there's a thought. There's a cave in the vicinity that you've yet to explore. سایکلوپسه؟ بله بیا عزیزم بیا فدات شم دلم تنگ شده بود برات سایکلوپس من دیده نمیشه چرا؟ یه چشت فقط دیده میشه بریم خودتی تو چشش بزن تو چشش مرسی جان چی کارش کردم آجی آخوار ببینم یکش یکون میدیش هولش بده آها انداختش ایوه عالی عجله نکن نه نیفت تو رو خدا نیفت بابا بهترین فرصت بودم دهن اینو سرویس کنم دیده نمیشه به جلو ششش بزن تو درش همینجا حالا بزن تو ششش مرسی عجب حالی داره جی یعنی نیا کن تیف باشی یعنی اینجوری بیاد سمت اصلا رقیب نداری آره میکنه آجی و یکم بزنیم ما اصلا نمیبینیم چی به چی خوبه رو بزن تا چیزی رو داری بعد استفاده کنی دیگه داشتم تا چیز خوب داری بعد استفاده کنی خب مرسی کی بخوره که نگاه کنه تا صبح بخواب لطفا ممنون خونم فرو کنه خونم نصف شده خیلی تحت فشار قرار گرفتیم احتمالا بعد طول قسمت ها بدی باز دوباره آرمور بخرم زرم ضعیفه این کیه؟ صده کی بود؟ چی شد؟ اصحاب پا شدی؟ نه خب بزنیم کجا باید بریم؟ وای چقدر این بازی جذاب واجی دلم نمیخواد اصلا
کاملش کنم بعد برگردیم بریم پایین. بچه بیاین. خب اینو باید بریم کدوم علامت باید بذارم فکر کنم. نه همین مستقیم میریم چپ و بعد چپ. اوکی. گلمون بود که زدیمش. ایول چه اسلحه خوبی بهمون داد آجی. شانسمون گرفت. بازی حال هوامون رو داشت. اینا باید بریم چپ ولی چون راه نداره اتفاقا تو جاده باید بریم. پس فعلا مستقیم میریم. گرگ قرمز هم اگه دیدید باید بزنید بچه. گرگ قرمز به آیتم هایی که بهمون میده نیاز داریم. آرپی هم اینجا زیاده. یه دونه آرچر جزو واجباته که اضافه کنیم به گروه. سلام علیکم. سلام علیکم. عالی. آقا خیلی داره حال میده به. البته یه ذره چون تیف جدیده همونطور که میبینید یه ذره دیگه وسط فایتو سکوت میکنم برای اینکه دستم نیست. یه ذره دیگه دستم بیاد فکر میکنم یه کارو در بیارم. خب یه عقب برگرد. همین مسیر اصلی باید بریم. سرعت هم بده ببینیم که دیگه عالی بشه. به به این چیه؟ انمی؟ اوه یه سایکلوپس دیگه. 2 تا سایکلوپس دیگه. کدومو بزنیم کدومو نگاه کنیم؟ یا اول فصل. آجی اون یکی چقدر آرمور داره. اون چجوری بزنیم؟ آجی اون بیاد نزدیک من نگاه کنم اون پاره میکنم. در رفتم آجی. باش برو بزن تو چشش. آها اینو بخون نوشه جان کن. نوشه جان کردی؟ یکی دیگه. خور ببینم درد نخور. یکوندمش. بارش کردم بذار نفس بگیر. آجی سم رو این چقدر خوب شده. اوف عجب جا خالی داد. یه دونه دیگه فکر کنم تو چشش بزنم آجی تمام. میپرم وسطش که منو نگیره آجی. اوه جاوه پس من اینو بزنم اون کی را تک دارم اینو میزنم آجی. اینا ما همینو بزنم. لای پاش در رفتیم. خوبه یه ذره دیگه استامینا. بچرخ یکی دیگه. خب عالی شد. برو اوه بخوای قدرتی بزنم. بله برو سرش حالا بزن تو چشش. مرسی بارش کردم آجی. حالا به اینجا جونو یکی دیگه. بارش کردم یکی خوابون داشت. دمش گرم بودن کار سمه. هولش بده. آها سرشم خود به دیوار. عالی شد. ببینم این اولیش. این اولیش. حالا نوبت اون یکیه. بذار کم بیادیم برتر.
اوه سم زدش آجی، سم زدش. اوف بزن تو کلش. مرسی مرسی مرسی. اوه لباسش کردم. یکی دیگه آجی از حال رفته، از حال رفته. عجب بابا چرا باله. نگفتی بگی ها ایوه این قدرتی تیفه که میخوره زمین دیگه در جا زمین نمیخوره، یه مقدار زمان میبره تا بخواد بخوره زمین به صورت کامل. با یه پرش زدن بذار دارم میان برات بیا رو چشش حالا بزن. نوش جون خداحافظ مردا. کی رو میزنی شما ها؟ به درتون درآمد یا نه؟ نجات دادم سن حالت خوبه؟ رد بول فنگ ایول دقیقا همین لازم داشتم. هرچند که دیدیم اسلحه رو، حتی اسلحه چیز بود، اسلحه سمه که به پوست این گرگا نیاز داره. فکر کنم اصلا به همین دقیقا به همین نیاز. 35 2 تا سایکل بزنیم. چقدر جذاب و چقدر متفاوت. دیگه اون حس قدیمی رو بهم نداد چون آرمور هم داشتن، زره داشتن. I found a treasure chest near here during my travels beyond the rift. May I show you to its location? Methinks I know where that is. Follow me, master. I shall guide you to the location. چه؟ I suppose we ought to make for our destination. برو بریم. میگه که بیا اینجا من یه دونه صندوق پیدا کردم بهت نشون بدم خیلی خوبه. اونجا یه سیکرت توکنه. یه چیزی می داشت. آها نکن این یه حاله دودی روشه مثل که. یعنی These really are hidden in the most unlikely places, aren't they? اون بالا. A splendid discovery. میشه سرباز من بدیم چی؟ I shall have to inform my own master of this. Where the venin harp is venom. Poison ought to be cured with all due haste. این هم از این یه دونه چیز اون بالاست که اوکی مشکلی نداره. او از این چیزها، از این تنابا که میشد بگیری بری اون You are in need of healing. Allow me. Wait a moment. خب میتونیم بریم اون چیزها رو برداریم. صندوق رو از این جا احتمال برداریم ولی صندوق عادی دیده میشد به نظر. آها میگم صندوق عادی بود. One never can have too many of these. دمیج تو بیشتر What say we pelt one of the next foe we encounter. خب اینم از این. برو بریم بابا، برو بریم ادامه داستان. خب یه دونه طناب هست مثلا در راست ببینیم به کجا ختم میشه. بعد نیست شاید یه سری بهش بزنیم. سلام علیکم. I see no merit in hunting down such traitors. تمامه میگه Evidently, it is a contraption that allows for travel betwixt 2 points. That does sound convenient. I can foresee no reason not to make use of it. کیه دشمنه نمیبینمش؟ کی رو داریم کنم؟ داریم میزنیم؟ اون پایین بکشینش دیگه. بکشینش ببینم اینجا چه خبره. بازم نمیشه باید صحبت کنم. چی میفروشی داشت؟ ستار جایزر گرپ. او این لباس لختی قرمزه چیز هست. برای چیز هم هست، برای جادوگر هم هست. فدر چاو این هم خوشگله، به لباس های ما میاد ولی پیلشه فعلا نداریم. میخوایم پیل جمع کنیم، میخوایم کلا لول اپ کنیم. این هم خیلی بامزه است. این هم تو اون شهر چیزه بود. البته که این مدل دیگه شه. رینگ آف کولینگ. خب جالب بود. فدات بشم. خب بذاریم اینجا چیه؟ Let us try for the same result with our next attack.
I expect you'll be wanting You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Leave it to me. سمینو بچرخون. آفرین بسن. اوکل. چیکار داره میشه؟ جالبه برام بدونم چی کار داره میشه. چیزی داره میاد این سمت. It's about time we pressed on, wouldn't you say? سم بیا بابا، به نظر هیچ خبری نیست. بریم این بریه رو بزنیم. حداقل که اون بالاییه به نظر میره سمت شهر. نزدیکتر به نظر میاد. این میره دقیقا به سمتی که ما میخوایم بریم. ما میخوایم بریم دقیقا همون سمت. بچه اینو بزن. مربع اگه بزنیم با پانمون عوض میکنه جاشو. بچرخون ببینم. کلا چکار کنیم؟ یه ریفلکسونم اون سمت. چرخون. چیکار داره میشه دقیقا؟ اینم که انمی ها ریختن و اونا اونجا داره میاد دیدمش. صبر کنیم تا بیاد. من تا موقع اون آبه رو بیارم من خودم What are you doing? We've not been given leave to rest yet. I'm well aware of that, thank you. خیلی خوب داره میاد. خب رسید. بله بچه بریم. بچه بیاین. خب دوباره اینو باید بچرخونیم. همه اومدن؟ یکی جای منو بگیره. من که نمیتونم اینو بچرخونم. شما باید بچرخونید. سم؟ آفرین بسر. برو که رفتیم. به ترانسپورتر باشه. یه دونه آرپیه؟ پشمام آرپیه. کمک بده جی. نه اینو بچرخون. بیدار شو. بچه ما قدرتی هم نداریم بزنیم. بیا. اگه بپری هم حرکت میکنه جی نکن. بذار بیا. دمشکم میجه. واقعا جادوهای چیز فوق العاده است. درگنز داگما فوق العاده است. اگه بپرم میرم جلو نکن. چون در حال حرکت دیگه. ایدال به این فیزیک. خب یکم بیاد بریم تا برسیم به اونجا. اصلا نمیرسم. بذارم از این چیزا دارم بهشون بزنم. از این آیتمایی که آتیش میده کیور میکنن. نه این نیست. ندارم. آتیش که روی میزنم نمیمونه روش. میبینی؟ این یخیه دیگه. چقدر جالب. قدرت یخی آتیش هم رسما به این کار نمیکنه این اصله. چون خودش یخه. چه خبره؟ رسیدیم. بکنم اینجاست. رسیدیم نه؟ بذار من این تیانش رو سریز کنم. نزدیک بشیم به اونجایی که میخوام. بچه بیم. Are we ignoring the enemy today? خیلی خوب زنم. Let us defer to the Arisen's judgment. خب بریم این برم چه خبر میشه. نیفتی کنیم بچه. این چی آبیه؟ آبیه چی بود؟ کنجکاو شدم قبل از هر چیزی. خب ریفتسون بزرگ اینجاست. فکر کنم رسیدیم به شهر حاجی. کیه؟ Well met, sir. How's the day treating you then? خب بدم چی میفروشه؟ Red dye. Can use to achieve variant of pigment. اینا احتمالا مثلا یک آیتماییه که معلوم چیه.
در داستان ممکنه کمکمون That's کنه. just as well. Better to be selective than wasteful. سامبلو. Browsing was enough to scratch the itch in my اونجا که case. اینه. خب خوبه. This tavern is open. Aye, even pawns. So long as they've coined for their ale. خب میگه که اینجا برای همه بازه، هر کی دلش بخواد میتونه بیاد اینجا، مشکلی نداره. ما کار خاصی نداریم. اگه خواب بود باز یه چیزی. خب بریم بیرون. What business have you? تو اینجا چی کار داری؟ بازم کیه این حرف مازد؟ Does that make you اینه. the arisen? تو عریزن Be هستی؟ at ease. I bear you no ill will. My name is Manella, and I have the honor of serving as a go-between twixt Her Majesty and the guard. خب میگه نگران نباش، من هیچ کاری باید ندارم، اسمم منلا هستش و Come, let me buy you a drink. بیا برات We've بذارید much to نوشیدنی discuss, بخرم. and I don't خیلی fancy کار داریم که standing با هم انجام around بدیم. all the while. Shall we make for the tavern? بریم تا تاورن. بریم. کجا هستی اصلا؟ من ندیدیم. حقیقتا بچه اینجا وایسی. I shall wait. فکر کنم مسیر اشتباه اومدیم اینجا. این دختر کو؟ دختره رو پیدا نمی‌کنم. آینش. The people of Batal view pawns with great prejudice. They're even forbidden from setting foot in the capital. Her Majesty, Empress Nadinya, has long been troubled by this custom, but a practice so ancient isn't easily overturned. خب میگه که اینجا امپراتور خانومی بهش میگن چی؟ امپرس بهش چی میگن؟ ملکه نادیا رهبر ما هستش. Many are unhappy about the existence of this tavern, even though it lies outside the capital, simply because it was established as a place for pawns to gather. میگه که خیلی از این مکانی که اینجا هست ناراضی‌اند، حتی با این تصور که جایی واسه پان‌ها که بتونن استراحت I know کنن. not what manner of person you are, but if you would aid me in my efforts to make the people of Batal more accepting of pawns. خب دیگه نمیدونم چرا خبیازه که شواجی نمیدونم یه استخر رفتم شاید به خاطر اونه. I would be glad to offer you a residence permit. اگه بخوای من یه جایی رو بهت میدم که استراحت کنی این داستانا. این فکر یارو فهمیده که ما عریزنیم. چجوری فهمیده که ما عریزن هستیم؟ این واقعا جای سوال It is داره. bargain more than fair, for those who hold such permits may remain in Batal without having their activities questioned. What say you? خب قبول میکنی یا نه؟ خوشم اومد ازش. Glad I am to hear it. Simply show it to one of the sentries and you'll be granted entry to the capital. خب میگه که این آرمون بگیر به یکی از این سربازا نشون بده، راد میده به داخل. Along the way, I bid you assist them. They are harsh in their persecution of the pawns, but were they to be aided by the targets of their ire, mayhap a few stubborn hearts would soften. A simple plan, I know, but 'tis the only one available, or so it seems to me. I bid you good fortune, Sir Arisen. این برو نگران نباش و فقط به مردم مطر سخت نگیر و امیدوارم که موفق باشی. قربونت برم، مرسی، ممنون لطف کردی، یه صحبتی داشته باش. Simply show it to one of they are harsh in their persecution. Simple plan, I know, but 'tis the only one available, or so it seems to me. خب اینم از این. بچه‌ها بیاین بریم. بیاین بچه. Yes, master. خوب مثل که باید میمدیم اینجا، یا حداقل اومدنمون به اینجا خوب و مفید بود. این کی باز؟ این فکر کنم داره نشون میده که بعد میرفتیم اینجا. ما برعکس اومدیم، از این راه بعد میرسیدی احتمالاً که بعد مثلا اون رو نشون بده که بعد بفهمی چی به چیه. خب اشکالی نداره، ما با هلیکوپتر اومدیم. Come to think of it, خب اینجا چه in the خبره؟ end we never did attend the coronation. یه There پل will be a مخروبه. reckoning for this. I shall not suffer others to mimic our master's powers. واو. مرسی. دیزاین بازی عالی. حرف نداره. مخصوصا که الان دیگه کلا سبک و سیاق عوض کردن. چقدر بازی بزرگه نه؟ بعد تو مثلا اونور نگاه می‌کنی میشه بری اونور، اینور نگاه می‌کنی میشه رفت همونجا دقیقاً. این خیلی آپشنیه که تو به یک جای نگاه کنی بگی می‌خوام برم اونجا و واقعا بتونی بری اونجا. خب رسیدیم. ای مرده. stems from the forbidden magic research laboratory, which can be found here
خب میگه که اون گادزوی که همون گردنبند داداشمون باشه دقیقا تو همین شهر میتونی پیداش کنی، جایی که خیلی نیروهای جادویی قویه. You would do well to first travel to the Altabatal coast and seek a man named Ambrosius. میگه ولی بهتره که اول برید سراغ ساحل همینجا و دنبال مردی بگردی به اسم امبروسیوس. For as a researcher of this laboratory, he will doubtless be able to answer many of your questions. میگه خیلی جواب خیلی از سوالاتو داره. An ox cart ought to make our journey easier. ای بل آقا، ای بل. رسیدیم به شهر و اسم شهر هستش باکباتال در محدوده باثال. باکباتال در محدوده باثال. قشنگ بود، قشنگ بود، واقعا قشنگ بود. شما اومد بریم تو. بریم تو. به سلام علیکم، سلام علیکم، سلام علیکم. خب از یکم آشناشیم با فضا. وارد که میشی اونور مغازه او اسلحه فروشی و این داستان هاست. اینور چه خبره؟ اینور تاورن و اینجور جاست، اینو اینجور جایی که میتونی استراحت کنی. میگه که چه جاله. میگه تا حالا چیز دیدی؟ مجسمه‌های بزرگ دیدی و این داستان ها؟ این خیلیشون در غرب اینجا پیدا شدن. The things look damn near real. So real, in fact, that collectors would that I'd gotten my hands on one. Suppose I'll just have to hope there are more of them out there somewhere. یه خیلی پول خوبی در موردشون بدن اگه پیداشون کنی اون داستانا. یه جوری اعلام کرد که آقا اگه چیزی پیدا کردی میتونی به ما بدی. فکر کنم همچین چیزی. خب بریم اول اینجا یه سیوی زده باشیم. داشت سلام علیکم. Welcome and well met. سلام If a عزیزم. discerning customer like yourself will doubtless appreciate, we offer excellent service at a fair price. خب میگه ما با پول خیلی خوبی بهتون خیلی شرایط چیز خوبی میدیم. اتاق خوبی میدیم. پول خوبی اینه 9999 تا پوفیوز. به درد نخور. والله به خدا. آیتمام بزنم. غلط بکنم سیف بزنم. والله به خدا. اینا باید این تو الوین بندا باشه. بره اگه بذار کلاه چیزه رو بزنیم ببینیم. اگه کلاهمون رو بذاریم بازم اینا چیز میکنن به ما انقدر قیمت بالا میندازن. فکر میکنم انقدر قیمت بالا نندازن اگه کلاه رو بزنیم. Do come again. مثلا کسی نفهمید ما اینجا این کارو کردیم. جواب خیلی Welcome, as a discerning customer like yourself will doubtless appreciate. Do come again. 9000 تا پول بدم که میخوای سیف بزنی پوفیوز. لعنت به این زندگی. چرا این نرفت؟ خب این از این بزنیم اون پشت مشتا چی قایم کردی شیطون بلا 2000 تا گلد. What does this say? It couldn't hurt to take a peek. 2000 تا گلدشو گرفتم. نظرتون چیه حالا یه سیو بزنیم؟ برای من از احتیاط داشته باشیم. آیا ارزش داره؟ برو بولیم چه خبر میشه. Bakbatal is not a friendly place for pawns. چیه؟ Each gaze we encounter feels more unjustly vicious than the last. نمیشه به قیافش فقط فرق میکنه. چیزاش فرق نداره فکر میکنم. اگر اشتباه نکنه گیف کن به سم. آره این مخصوص البته باثاله این منطقه اینجا. این اگه بزنی دشمنای کمتری به آسیب میرسونن. هر چیزی مثل که چیز مختص خودش رو داره. هر منطقه‌ای کمپ مختص خودش رو داره. تو این چیه؟ نه دارم میتونیم بفروشیم. فعلا که برشون استفاده ندارم تا ببینم چی میشه. خب این هم از این.
پدر سوخته 9999 تا پلاس میگه. این چه آدمی نمیفهمم. خب باز ببینیم اینجا چی دارم. وای کن بریم چی داریم. شاتل اصلا که ما میتونیم بدی اسپایت، این که قبلا هم دیده بودیم. باتال بایترز خوشگل نینجاتوریه. دیواین ریزرز چند سازه 431 دمیجش خوبه. همین تموم شد. مال خودمون خیلی خفن تره قبول دارین؟ خدای مال خودمون نمیده. کلی هم دمیج ماجیک میزنه. عالی عالیه ولی که هم برای داداشمون خیلی اصله هست که بتونیم بگیریم برای داداشمون ایشون. اوه چقدر خوشگله این. ببین چه آپدیتی میشه این. نه حالا درنده شاید گرفتم براش 36,000 تا. عالی بود. عالی بود. انهانس هم میتونی بکنی الان چیزی رو. چی لازم داره 1500 گولد. بیا لیول اپش کن مثلا دمیجش بیاره بالا جی. در ضمن اگه توی چیز اینو لیول اپ کنیم دمیجش بیشتر میشه. توی آربور لیول اپش کنیم دمیج بیشتر میده. دمیج ماجیکش بیشتر میشه. اگه اصلا یکی دارین که جادویه در اصل باید ببرینش توی چیز دمیجش رو ببریم بالا. ببرید تو آربور لیول اپش کنید. خب اینم از این. فلمبرش هم که فعلا نمیشه. ردول فنگ یه دونه کم آوردیم از اون گرگایی که زدیم که باز دوباره گیر خواهد اومد. بعد اینجا قدرتش چیه؟ میگه که اینجا ببین توی شهر آدم ها همه چی با نسبت خیلی معقولی برای همه چیز همه استات اضافه میشه. توی اینجا بدجور تخصص دارن روی دمیج های فیزیکی و باز توی آربور هم بدجور دارن تخصص دارن روی چی؟ روی دمیج های جادویی. و اگه اسلحه جادویی دارید بعد ببرین شهر الفا. اگه اسلحه دارین که فقط دفنسشه خب طبیعتا باید میارید اینجا. و اینجوری من حس میکنم که آره ببریمش. اینم چیز خیلی بهتره. خب کارم با شما تموم بزنیم. اینجا چی داره؟ هلو نه با شما کاری نداریم. چی داری؟ اوه این کلاهه چیزه این بامزه است. خوشم هم میاد ازش حقیقتا. به همه چیزا میخوره به همه ستام میخوره. ممکن اینو استفاده کنیم در آینده. بعد اوه چه خوشگله. میدنایت تو من اوه جذابه. اینا رو که دیگه نمیشه استفاده کرد. چند وسیله داره که میشه سراغش رفت. بذار اینجوری بخش به بخش بریم. اینم لباس جذابیه. لباس جذابی. واو این چه خوبه آجی. خوشگله. خب این دوتا لباس بیشتر نداشت واسه ما. شلوار ملوار چی داری؟ دلغک توره. عجب عجب. اوه چه میاد به ما این. بخریم اینو یا نخریم؟ بذار مال خودمون این شکلیه. ببین مال خودمون برچه اکتیو نیست ازن. استاینمون که میاد. حالا برش کن. وقت برای استایل زدن زیاد داریم آقا. وقت برای استایل زدن زیاد داریم. اجازه بدید که اینو میتونیم بخریم حقیقتا کم کم. نظرتون چیه؟ داشته باشیم اینو. بعدم نمیده ظاهرش. خب کلی هم دفاع داره دیگه. بذار بگیریم اینو. این بده داشت. اکویپش هم کردیم. بعد لیول اپش هم میشه کرد. همینجا هم فکر کنم بهترین جایی که بشه لیول اپ کرد. تویستد پینیون. خب اینم باشه. باز بعداً میبریمش جلو. دمیج چیزمون خوب هست. من بذار کافی. قربونت برم. استایل بگیر چی بزشون. خوبه. جالب شد. These were necessary expenses, mind. No use clinging to every last coin.
تتوم هم دیده میشه حتی اگه دقت کنم خدا. خب اینو اکویپ کنم، اکویپ نشده، حالا شد. خب اینجا پوشن فروشیه. چی داره؟ فریستون 10,000 تا. خب اوکی اوکی. اینجا که آرایشگاه همیشگی مونه و باز مثل که طبقه بالا هم داره. بریم. اینجا کجا بود؟ اینجا مسیر اصلی بود. خب یه دونه مسیر میره سمت چپ که بریم چپ ببینیم چه خبر میشه. بریم چپ ببینیم چه خبر میشه. You there? Have you a home in Batal? آیا خونه‌ای داری؟ Well, look no further. اگه نداری So happens I've wandered south. من یکی دارم که بهت بفروشم. چه جالب. I've noticed you tend to travel with pawns. Bold choice here in Batal, where they're ill-loved. میگه که ولی من دیدم که با پانها سفر میکنی. اینجا خیلی دوستشون So ندارم. I thought you might prefer a home of your own to stay at, rather than a crowded inn. Well, میگه شاید برای همین بهتر باشه که بخوای تو خونه خودت زندگی کنی تا اینکه بری توی این زندگی کنی توی مثلا یه مسافرخونه. 30,000 تا not فعلا feeling ندارم. so keen, are you? ولی میخوام همین الان بخرم شاید. هیچی مهمتر از یه خونه نیست. میریم از اینجا آیتم برمیداریم میفروشیم. یه سری آیتم هم دارم اتفاقا که توی باتال خیلی خوب میخرنش. ارگنایز کن، ویترا کن و اینجا آره نکن 10 تا جسپر داریم که کلی قیمتشه اینجا. بعد خیلی چیزای دیگه هم هست که میتونیم بفروشیم ولی بریم ببینیم آیا نیاز هست که بفروشیم. اگر نیاز بود بفروشیم وگرنه ترجیحاً 10 تایی هم از این بده رقم بگیره. خب این هم از این. یارو دوست نباشه به دوز پولمونو. نظرتون چیه؟ خب بیادش چیا رو بفروشم بهت؟ اینم بده بفروش بره. اینم بفروش بره. 10 تا 1000 تا بده بره. اوه جسپر 28,000 تا میشه پشمام. اینا بهترین حالتشون فروششون تو باتاله. خب ما هم تو باتال فروختیم. خب اینم از این. پولمون به اندازه کافی شد. 59,000 تا. بله بیشتر از 59,000 تا اصلا نیاز نداریم ما در حال حاضر. حداقل در آینده که قطر نیاز خواهیم داشت. خب کجا داری میری؟ این بابا داری همینجور دارم مرون برای خودم. بذار فعلا این به استایلمون نمیاد. با این کلاهه با این چیزا یه استایلی در آینده خواهم زد. فعلا نباشه. این استایل این شکلی خیلی جذاب داره. خوشم میاد ازش. یه جورایی مثلا حالت ناشناس اومدیم. خیلی داره به سبک رول پلیمون میاد. My offer still stands. A wise decision, sir. دیگه که خیلی کار خوبی کردی. اینم خونوات. دست شما درد نکنه. یالله. و دیولینگ با پاتول رود ساید. تشکر آقا خیلی ممنونم مرسی. این خونمونه و تو خونمون چی کارا میشه کرد؟ خب یه دونه چست داریم که طبیعتا آیتم ها میتونیم بذاریم دپازیت کنیم مثلا چیزایی که نمیخوایم و بعد هم بذار بره. خب خوبه. بعد دیگه چیکار میشه کرد اینجا؟ 30,000 تا پولشو دادم. اینجا میشه خوابید احتمالاً. آره تا صبح بخواب لطفا. مرسی. خب بذار اینجا ببینیم چی میشه. خدا بزرگه. بیشتر خواستم بخوام که استراحتی کرده باشیم. خوب شد نخوابیدیم جای اون رو 10,000 تا پول بدیم. اسکلیم ما 10,000 تا پول بدیم به توی شاسکول ناشنگ. سلام علیکم اومدیم. میشه پرید ببینید. تا محلی که بعد می‌اومدیم همینجاست. بذار چون نقشش هم یه نگاهی بندازیم. خب ما از اینجا وارد شدیم که سمت چپش جایی بود که تاورنه بود و با اون دختر گربه آشنا شدیم. بعد اومدیم رفتیم داخل شهر اصلی که اینجا باشه. سمت چپمون همون مسافرخونه بود و سمت راستمون هم فروشنده‌های اصلی بود. وکیشن مستر هم اینجاست. خب این چیه؟ اسمیسی. این احتمال از اون جایی که جدید باز شده. من نمیدونم چیه. اینجا هم که تاورنه. اینجا هم باز جای خواب. اینا رو بریم یکی یکی سر خواهیم زد.
و حالا یا الان میتونیم بریم یا بعد از اینکه رفتیم اینجا. حالا بزن یه سیف بزنم اول. خب بریم ادامه قضیه. 3 2 1. خب بزن از همین ور جاده بگیریم بریم. یه دونه آکس کارت هم اینجاست، بذار ببینم این کجا میره، مسیرش کجاست، به کدوم بره. میره چک پوینت، همون جایی که وارد شدیم. خب این ور چه خبره؟ حاجی با 2000 تا میشه خوابید اونجا، یارو 9000 تا خواست. چه پوفیوزی بود اون دن سرویس. بزنین چی داری آیتم اینجا قایم کردی؟ اینا خوبی. 760 تا مرسی. مفت یه چیز دیگه است. میگم که اتاق خوابش احتمالا میره طبقه بالا. دقیقاً سیس عربستان قشنگ نه؟ خب اینجا کی؟ مشکل تو چیه؟ چی شده؟ با پانا اومدی تو اینجا؟ خوشم نمید از این. از ورمون اومدی؟ چیزی داری که حرفی برای گفتن داری؟ لازم نیست بگیش. اینجا جای تو نیست. دوست نداریم اینجا ببینیمت. میگه ولی خب بهت اجازه میدم. میگه خب ولی بهت شانس اینو میدم که خودتو ثابت کنی در مقابل این داداشم. خب میگه اگه باختی هر چی داشته باشی ازت میگیریم. قبوله؟ بزنیم چی میشه. Well now, quite the brawl we're having here. Oh, چی دعوایی رو انداختی؟ But I must say, these odds are rather craven. Did you leave your honor at the door? نکنه شرافتون دم در گذاشتین رفته، خجالتون این کاراتون نمیکشین؟ And who are you supposed to be? تو کی هستی که این حرفا بزنی؟ دوست اینی؟ Nay, I'm a sellsword. Coin is my only ally. من یه آدمیم که فقط سلسورد میشد چی؟ کسایی که پول میگیرن برای یکی میجنگن. It's not my conscience that called me here. No. I simply cannot stomach acts of cowardice. Is there even one among you with the grit for a proper duel, one-on-one? میگه حتی یک نفر بینتون نیست که بخواد یک دعوای تک به تک داشته باشه؟ خجالت نمیکشین؟ برای ما چی خواد داشت؟ The fact that I'd refrain from breaking your jaw. این که فکتو نمیارم تو دهنت. That's not quite the reaction I was hoping for. Mayhap you know not my face. How about my name then? Ragnar. میگه نکنه ناراحت شدی به نظرم. حالا که اینجوری شده شاید قیافم به یاد نیاری ولی اسممو همیشه به یاد خواهی آورد. رگنال. You're him. تو خودتی؟ From the Scarlet Rains and the battle for Jeremiah. کسی که توی جنگ جرمای بود؟ Well, 'tis clear you're a man best not crossed. خب به نظر آدمی هستی که نمیشه باش. But I trust you'll have no complaints so long as there's only one of us. Aye? ولی به نظر اگه فقط یکیمون باشه مشکلی نداره. درسته؟ Bring it out. خیلی خب بیارش اینجا. Where's that reprobate gotten off to? کجا رفت مرتی که؟ یا اول فصل. فکر کنم با این باید بجنگیم. We'll see if you can escape me a second time. خب خواهیم دید که دوباره میتونی از دستم در بری یا نه. درش زبیز کنم. بمیر درد نخوره کسافت. باورم نمیشه. تو واقعا یه دیوونه روانی هستی میگه نه؟ خیلی خب بیا بچه‌ها ما دیگه میریم. خب گرخیدم. دمش گرم. رگنار ما رو نجات دادیم، داشتم دلشو گرفت و رفت. Fine work that was. کارت خوب بود. Pray, save your thanks. I've no need of it. نمیخواد تشکر کنی، نیازی نیست. After all, judging by the skill with which you won that duel just now, I dare say you'd have bested those louts even if I hadn't intervened. میگه ولی با این قدرتی که از خود نشون دادی مطمئنم که همشون رو با هم شکست خواهی داد. I suppose that coward knew he was no match for you in a fair fight, so he had that beast take the beating for him. At any rate, 'tis safe to say you've piqued my interest.
I hope our paths cross again. میگه نظرم خیلی جذب کردی. امیدوارم که دوباره مسیرمون به هم Of بخوره. course, I can't promise I'll be as amicable then. As a sellsword, 'tis my policy to let my employer decide friend from foe. I'm sure you understand. میگه من آدمیم که پول میگیرم کار میکنم ولی مطمئنم که منو درک میکنی ولی ان شاءالله هم دیگه رو خواهیم. Till next time. برو به سلامت. Well met. خوش You'll be اومدی. glad to hear we've succeeded in capturing another of the coral snakes. میگه یعنی چیزه بنجامینه. میگه که شاید خوشحال بشی که بدونی که یکی دیگه از اون کورال سنیک ها، اون آدمایی که اون داداشمون بود اول قسمت رفتیم، یکی دیگه از اونها هم گرفتیم. میگه این یکی به محضی که گرفتیم شروع کرد حرف زدن. خب میگه خیلی خوب میخوایم صحبت کنیم داستان ها. اجازه بدید ما یه عکس خوشگل از این داداشمون بگیریم. One hopes these carts offer comfort commensurate to their cost. سر تگه بیاری بالا عالی میشه. بزنیم سرش میاره بالا. وایسا فوتومات حالا مشخص میشه. بذار یکم زومش بکنم. نه نمیشه، عکس خوب نمیده که بتونیم بذاریم رو چیز. نمیشود، مناسب نیست. خب حالا اینو فکر کنم بشه کاری کرد. آره این بدک نیست، فقط کاش خودم این جلو نبودم. ها؟ چرا رو تو اونور میکنی؟ با حالا شد. میگی نه نگاه کن. ببین این میره اینجا. خب یکم میچرخونیش، یکم میدی عقب. نه اون جلو خوب. از فیسش باکس بگیر. تمام رخ بده. مرسی. بعد کاری که میکنیم R1 فوکس دیستنس رو بیاریم عقب و اینو میزنیم یه عکس کوچولو میگیره. بمیرد نکنم عکس بعدی نباشه برای تام دید. بقیه‌اش هم با فتوشاپ اینو درست میکنم. خب اینم از این. اینجا هم بریم ببینیم. خیلی خوب دیدیم و بریم جلو وکیشن مستر ها. وکیشن گید بهتر بگیم اینجا هستش. فکر کنم سک‌های جدید هم خواهد داشت. خب چنج وکیشن چیز جدید که ندادی حقیقتا در حال حاضر، ولی قدرتی جدید اون باز شد. او گاتن رو قدرتی داد و میگه که دمیج بیشتری میزنه با این ضربه بعدی. قطعا 2500 تا میشه جونت کن. پلاندر کدوم بود؟ اینکه دو میدزدید. بعد اینم که چیز میندازه. اینو نمیخوامش حقیقتا درست. خیلی دنبالش نیستم. ولی که سم وپن اسکیل جدید گرفت. حتما بگیرش. یکی از این قدرتیه که در حال داره ازش استفاده میکنه. و بعد میبینم که آگمنت جدید باز شده که میگه که receiving damage. خب بگیر ببینم 5000 تاست جای کدوم بندازیم. جای همین مثلا پاکش چیه؟ گیف سیکر توکن کن. بگی تموم. بعد وکیشن هم که نداد بهمون. دو تا وکیشن دیگه هست که میتونیم. سلام آقای عزیز سلام. جناب منلا میخواد باهاتون صحبت کنه در قصر. در اسرع وقت تشریف بیارید. چشم. خیلی خوب این هم از این. خوب شده دوری زدیم. هم 3-4 تا ماموریت فرعی گرفتیم. یه نقشه هم بریم ببینیم کجاست. اینجا کجاست؟ خیلی خوب.
این این حسین رو بریم سمت چپ. بلکسمیث بود اسمش چی بود؟ اسمیسی. این اتحالا هم که آیتم رو دوب میکنه اینا دیگه. Aye. What brings you to... این چی آوردت اینجا؟ چی باز شده بیا اینجا؟ Looking for scale cinder, سارا. Wow, you're in a look. Our forge is flame. یه آره ما آیتم فورج میکنیم. I'm afraid elves and dwarves don't get along, see. Brocca won't want to help you. میگه که به الف ها و کتولا نمیتونیم کمک کنیم شرمنده. You were to offer him aught he couldn't resist. مگر یه چیزی بهش بدی که نتونه ردش کنه. I happen to know there's one bit of elven culture no dwarf can turn their nose up at. All elven fare's bland as grass. All of it. That is, save this singularly flavoursome dish, Nutria. Of course, no dwarf would openly admit to having a taste for it. But the fact of the matter is, the mere smell of that dish has dwarves foaming at the maw. شاید باورتون نشه فکر کنم گفتش که من یک مدل غذایی میخوام که برام بیاری تا باد را بیاد. چه چاله بیاری دوارف هم هست دیگه دقیقا دوارف آره. خب به دوریان خبر بده باشه. به دوریان هم میشه خبر داد مثل که یک اطلاعاتی هم در خصوص اون درخت الفا داد بهمون. اینجا دیگه چیز آنچنان دیگه نیست. نکنه گلایمرسر. گلایمرسر همین آیتم بود که ما نیاز داشتیم اصلا. چه جالب. اینو میتونیم بریم بدیم به الفا. آقا اینجا هیچ پورتا کریستالی نیست واقعا. هیچ پورتا کریستالی نیست واقعا. پشمام ریخته. چطور ممکنه اینجا پورتا کریستال نباشه که ما بتونیم فست ترول کنیم؟ یعنی باید یه دونه خودم دارم همین بزنم اینجا. نظرتون چیه؟ وسط میدونش بزنم که بتونیم فست ترول کنیم دیگه. خب بریم. این مسیر مستقیم نرفته بودیم که بریم ببینیم به کجا ختم میشود. بریم دست چپ. پورت کریستالمون هم به نظرم باید همینجا بزنیم. همین در خونه‌مون میتونیم بزنیم. نظرتون چیه؟ نظرتون چیه که همین در خونه‌مون پورت کریستالمون رو بزنیم؟ مثلا چک مسیر این داداشمونه. تو چی شما کنیم؟ خب آیتم ها. سم لطفا اینو بده به من. در ضمن بهتون نشونم بدم چجوری میشه. فکر کنم قبلا حتی نشون داده بود. این آیتم رو میزنی و پورت کریستال تو یوز میکنی. میگه اینجا نمیتونی استفاده کنی. خیلی خوب. بزنیم روی این میشه زن. جالب میشه اگه روی این بزنم. فکر کنم رو پارچه پورت کریستال بزنی. بعد فکر کنم باک شد دیگه نتونی ازش استفاده کنی. میشه بزنی ولی که ترسیدم چون حرفش هم زدم. اونجا نمیزنیم. میزنیمش اونجا کجاست؟ اینجا کجاست؟ این وسط میدونش خوب. اینجا پورت کریستال لطفا. کجایی؟ رفت رو سمیون میگم نیستش. یوزش کن. خب این هم هست. زدیمش رو زمین هم توی که میبینید از باید میتونید اینجا هم فست ترول کنید. دو تاشو دارا اکتیو کنید. بریم میتونیم ببینیم چه خبره. یالا این چیه؟ میتونست پس چنانی نبود. فکرم باید بریم بالا. آره بالا یا پایین یا تو مشخص هست. I'll hold on to this. After all, an ounce of prevention is worth a pound of cure. خیلی خوب. خیلی خوب. این منم نبود. شاید اون بالاست. یه بوز اینجاست. اینجا ورکشاپ فلاویو. What in the... چی؟ Where did you come from? تو از کجا اومدی؟ Did Clark send you? کلاک تو رو فرستاده؟ این ماموریت برای چیزه؟ Oh no, he didn't he? I'm sorry. I'm really truly... I haven't slept a wink, I swear. Well, I suppose I might have fallen asleep once or twice, but it isn't as if I've been sick. I haven't been able to devise any good ideas.
I tell you, this arrangement has been an encumbrance on my... While I am glad that the old man appreciated my talents enough to commission me, it doesn't change the facts. I can only depict subjects which makes things rather difficult. Say, you appear a rather strapping sort. Would you be persuaded to bring me to a griffin? It will be well worth any trouble. میشه لطفا منو ببر پیش گریفین میخوام مجسمه‌اش بسازم. You'd be doing me a great boon, but I've heard aught of a griffin's nesting place. Do keep in mind, however, that you must needs drag the battle out if I am to complete my sketch. Of course, I could look as long as I pleased if you were to petrify the beast. Petrify? Indeed. A beast frozen in place would be much more easily drawn. 'Tis said that a famed sculptor of Eld used a Medusa's severed head to petrify her subjects before sketching them. میگه میتونیم از سر مدوسا استفاده کنیم، مدوسا استفاده کنیم و خشکش کنیم. I wouldn't presume to demand aught so legendary of you, Arisen. I only ask that you aid me in complete, then I shall depart at once. Pray, meet me at the foot of the Guerco Mountain. خیلی خب میگه بالای کوه منو ببین دیگه. بیا اونجا منو پیدا کن که یه گریفین پیدا کنیم. داداشمون رو اگه یادتون باشه یکی از این مجسمه سازها توی چیز فرستاد برامون. چیز گفت بیاد. اوه اینجا پالاسشه نه؟ این سمت راست نرفتیم. بذار ماموریت اکسیمون رو اکتیو کنیم. این که نه این باشه برای بعد. این چی میگه؟ این هیچی. این هم هیچی. اینو باید بریم ماموریت هست. و آره یه مجسمه ساز دیدیم که این فرستاده بود ما رو دنبال این داداشمون. اونور چیه ما رو نرفتیم. او تخت جمشیده؟ آجی قشنگ سیس تخت جمشیده این دیگه. قشنگ در بیا دزدیدن دهن سرویس اینجا. این دیزاین تخت جمشید. این پله ها اینجوری میره بالا و این ستون های بلند و حالا روشون نشده دیگه. ستون ها رو زدن اصلا نه دیگه. ستون ها اونجا شکستن قشنگ. عجب جالبه. پله هم هست همه چی. عجب چیزیه تخت جمشید خدایی. اصلا تله تخت جمشید نیست. خب چه خبر اینجا؟ یه چرخی بزنیم کنجکاو بازی در بیاریم. خیلی خوب. این چیه؟ چیز مهمی یه نفرم تو بزنیم. نه Any interesting tidings? خب چیزی ها نمیفرشه. اتحالا کرکتر یک کوستی چیزی هستش. حدس همین هستش. اونجا یه از تو نقشه نشون بده اینم کجا میشه. اوه هنوز این جلو هست. اوه باید بریم اینجا. Oh my god. Oh my god. Oh my god. خب بریم دیگه. بریم. یه کوچولو امروز خستم اگه دقت کنید چون استخرم رفته بودم حقیقتا یه مقدار انرژیم پایینه. سطح انرژیم که اسخای میکنم ولیکن این اصلا به من نیست که آقا من بازی دیگه حال نمیده. نه بازی واقعا همچنان داره بهم حال میده ولی طبیعتا وقتی انرژیت خیلی ماکس نیست ممکنه که خیلی مثلا اونجور برداشت درستی نشه. این برام خیلی جذابه که میره خب از جواب دیگه داشتم دیگه نمیتونم امرمون بیاد پانا مثل اینکه آره خب بزنیم که خب تو همونی کسی که بنجامین فرستاده بودت. یه خیلی خوب برو داخل مشکل نداره. چه گلوخیه این نمیدونم کجا آمدش. خب حالا کجا داریم. خودشه. اینو میتونیم نجات بدیم پسره رو. چه جالب. پسره بود دیدی؟ این خواهیم دید که دوباره میتونی از دست من فرار کنی یا نه. یعنی چی؟ Who are you supposed to be then? تو کسی؟ Quick, wait. You're one of the ones that came crawling into our hideout. تو یکی از اونایی که اومدید به منطقه ما؟ آره خودتی.
Yeah, ain't fun. I'm talking about Hugo, of course. میگه خیلی خوب، در مورد هیوگو صحبت میکنم. Didn't you hear him sobbing as we left? Bet he's still crying over it, eh? Like a میگه به baby نظر without هنوز its هیوگو داره mum. گریه میکنه که چجوری بهش خیانت شده. Lanzo's already forgotten about the poor sod. Was right glad to be rid of him, truth be told. That blackguard. Oh, it tells me there's more to his tale. I'm not sure I... میگه یه چیزی به میگه خیلی بیشتر از این داستان ادامه داره. بعد یکم بگذاریم ببینیم چی میشه. بعد این اطلاعات چسب کنیم. البته مثلا قبلش یه دور اینجا بزنیم چی گیرمون میاد. خیلی خوب. خیلی خوب. خیلی خوب. اینجا چه خبره؟ اینجا کجا ختم میشه؟ فوربیدن ماجیک ریسرچ کرد. تموس. کنجکاویم زده بالا. اوه. پوفیوس. بازش کن. بلک کریستال. مرسی. الکسیر داد. کجا ختم میشه اینجا؟ حالا میدونم از ممنوعیت دور شدیم ولی یه ذره دوستان ببینم ته اینجا چیه؟ چه خبره؟ مدوسا فقط اینجا نباشه. مدیوسا اتاق تست. این چی؟ سیلور کراون. اوکی. If I am to prove my... عجیب غریبه رو. Good day, sir. چه قیافه خیتی دارن. یا اول فصل. اوه. اوه. ببخشید. لاچاکش دیده شد. ما قصدمون نبود. جرئت ندارم برم پایینش. ممکنه مال کوست اصلی باشه. بحث جرئت نیست. مثلا اینه که چون کوست اصلیه بهتره که شاید خیلی عجله نکنیم برای کنجکاو بودن. اجدها اینجاست. این کجا میره؟ طبقه بالا. یا شاید چند لحظه بعد از اینکه میگه بهتر عجله نکنیم که بعدش میاد بره بالا. آجی نره بالا برید. فقط بالا برید. خب برو. این چیه؟ یا اول فصل ترسیدم. I must not be spoken to. مواظبت باش. اوه اینجاست. اوه اینجا رو قبلا دیده بودم. سلام علیکم. اینجا قبلا دیده بود. توی چیزم دیده بودیم. توی اینجا نکنم جای ملکه هست آجی. این ملکه هست؟ یا اول فصل. هنوز کیه رو آجی چقدر بزرگه این بازی. گم شدیم یه لحظه واقعا گم شدیم. حالا کجا بریم؟ خب مستقیم بریم که خبری نیست دیگه. خب اجازه بدید درگردیم ها. نه از این ببریم. نمیدونم الان گیر افتادم دیگه. Is this where you've been all this time? It is rather far from where we agreed to meet up. Do take care not to stray so far next time. خب Ring of Cooling. کجا رفتیم؟ کجا بریم؟ کجا باید باشیم؟ یه بار دیگه بریم مسیر رو داشته باشیم. آها فکر کنم از اینجا اومدیم دفعه قبلی. او یه در کنده اونجاست. فکر کنم این برم. خیلی خوب درسته. حداقل حس میکنم درست باشه.
یه نیم نگاهی هم به اون جایی که حالا اون یارو نیست، معلوم نیست ملکه، شب ملکه بود، حالا مشخص میگه کیه. یه ذره زود عجله کردیم که ببینیم کیه. اینجا چه خبره؟ بابا چیکار کنم؟ جذابه دیگه. به جان خودم خودت هم بودی همین کارو کرده بودی. دلش میخواد آدم همه جا رو بره. خب آجی این من نیست. Well met. I can see you're accustomed to a heavy coin purse. Say, you wouldn't be looking to buy all. آجی نیده بودیم؟ همون که به اون النا یک آیتم داد فکر کنم خودش. Victuals, sweetmeats, tonics. این تانیک های خیلی خوب دارم، نوشیدنی خوب دارم. None of those strike your fancy? Then what say you to some new liquor? یه نظر در مورد یک معجون جدید چیه؟ That perks your ears up, eh? Tell you what, I'll even sell it to you for cheap. This stuff isn't حتی بهت مجانی میدمش. مجانی نه ارزون میدمش. the finest tasting for leagues about. خب میگه که نوت لیکر رو بگیریم و نگیریم. یه دونه گرفتم داداش. You'd be a fool to. Would you look at that? I'm near out of stock. میدونی هرچند گرفتم ولی یه دونه برداشتم. حال کردی یه دونه مجانی پیدا کردی. چرا باید 2000 تاش پول بدم؟ و مثلا چی میده با آدم؟ خیلی خوب از همینجا رفتیم و رسیدیم. بریم ادامه مسیر. یه چرخ کوچولو زدیم کنجکاو بازی در آوردیم و مطمئنم که همتون منو درک خواهید کرد، اکثرتون حداقل. مسیر از کدوم بود تا اینجا؟ جدید نیست؟ آجی جانتون اینجا جدیده. یکم بگیرم چپ. این دفعه از اون ور رفتیم، این دفعه از این ور بریم. یه ذره با شهر آشنا شدیم دیگه، با شهر و محل و یه ذره حالت متفاوتی داره با شهر پایتخت قبلی که خیلی متراکم و اینا. اینجا نه، اینجا خیلی متراکم نیست. After we call on you to carry the burdens we cannot, I must thank you. Your toil keeps me light on my feet. خب به اینجا رو چند تا سوریان اون پایینه. به عاشق این دیزاین جذاب بازی هم که واقعی نماست. ازاد بریم این ور ولی راهی نیست اینجا دیگه. نگاه باید از جا بریم بالا. ما جادوگر نیستیم داشت بتونیم از جا بریم بالا. ملتفتی یا چی؟ امکان نداره ما از جا بتونیم بریم بالا. اساسا یه چیزی اومد تو ذهنم. نه این راهش نیست. برش ممکنه این وسط یه راهی رو نپیچیده باشیم؟ نه. یه نقشه لطفا. اوکی دیگه از پایین هم میتونیم بریم. آقا اصلا کلا اشتباه داشتیم میرفتیم، بعد اینوری میومدیم. چه خوب که رفتیم پس دور زدیم. یارو سنگیه نمیتونه باشه. اگه به دلش به دل بیفته میشه زدش. آلیست. اینجا میتونیم سیو بزنیم ولی نیازی نیست. آرپی ها اینجا. جادوگر اینجاست. سلام علیکم. بذارین از این آرپی ها میتونیم بگیریم یکم سوارش بزنیم. نه خواست باش بگیریم.
ببینم به درد نخور. ایوه آها برو کم برو بر آها کم دیگه آمازه بود. اینجا جایی که یه دونه تیکم بودا خیلی مهم حضورش میبینی. یا پس کجا رفت؟ همون اینم از این. شما کی هستید؟ مهم نیست. من دنبال بلو کریستال ها هستم. اگه پیدا کنیم من پول خیلی زیادی درمش میدم. خصوصش میدم. Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. We could pick some now and use them when the need arrives. بلو کریستال شارت چه جالب پیدا کنیم. بیا. همه رو برداشت. بازم الان میتونیم به تو ببوشنش. 3 تا باید بدم. آیتم ها یکی از این داشتمون برش داشت. دیدم که برداشت داره. نه دیسکورد نه. گیفت تو عریضه هم 2 تا میسیم. Well, have you found any blue? Is that all? Tiny fragments such as these aren't nearly good still. I expect I'll find کوچیکا به درد نمیخورن. یکم پول بگیر و برو. Tis a god's sway. Well, to be precise, the crystalline substance from which 'tis made. میگه که اینا تیکای گاتسوی هستش، همون قدرتی که روی این چیزه بود گردمنده بود ولی تیکاشه. میگه که با جمع کردن اینها این کریستال‌ها هر کسی میتونه به قدرت اریزن برسه و پانها رو هدایت کنه. ولی تیکای کوچیک مهم نیستن. Speaking of which, should you find any large fragments, bring them to me, won't you? میگه که اگه تیکای بزرگ پیدا کنی برام بیار. میگه بعضیشو میتونی بخری، بعضیشو میتونی پیدا کنی. دراگون فورج. میگه اونجا اگه ممکنه کمکت کنن این داستان، اگه پیدا کردی برام بیار اینا باشه که به نظر باید بریم همین آمار همینه، چون دقیقا دنبال همینه دیگه. ما ببینیم که آقا این گاتسوی چجوری ساخته، اول ببینیم چجوری میسازهش، بعد ببینیم چجوری میتونیم غیر فعالش کنیم. You haven't forgotten us, have you, master? خیلی خوب. سمیر عجب تیپی زده آجی، خدایی شش میکنم مثلا. خب اینجا چه خبره؟ چه خوشگل وسط یک کوه. این میدین کیه؟ تو یک دیده بودمش. بذار اریزن اومد. میگه نکنه اینم طراحی از خود اژدها باشه این داستان دیدار ما هم. Trade item, enhance equipment or talk. So long as ye retain your will, you'll find you're bound to it, and it to ye. میگه در مورد گاتسوی به من بگو. Forgive me, but I've never. میگه ببخشید ولی همچین چیزی نشنیدم هیچ وقت. However, some years past, a sorcerer of Batal came to me seeking knowledge of the dragon, just as ye have. Faces, sir. میگه خیلی سالها پیش ولی یک جادوگری به اسم فیزس اومد و در خصوص اجدا از من اطلاعات گرفت. It appeared his intent was to alter the will of the world through mortal means. میگه که مثل که هدفش این بود که از طریق مثلا یک کارهایی بتونه که قانون زندگی و طبیعت و اینا رو ذره تکون بده. عجب. خودت کی هستی؟ I am the husk of he who was once arisen. My final battle against the dragon culminated in the loss of the will that should have seen me bring the creature low. Thus, as the arisen is defined by the strength of their will, from that moment on I was arisen no longer. خب میگه که منم یک اریزنی بودم مثل تو قدیما. این جزء داستان بازی هستش و
عرض کنم خدمتتون که موقعی که به جنگ اژدها رفتم متأثر شکست خوردم و از همونجا دیگه این قدرت ارزن بودنم از دست دادم. Such is the world's will. I dare say it compels me e'en now to impart upon ye all the knowledge I possess. عجب. در مورد اژدها بگو. Dragon is the embodiment of destructive force. Understand this. The concepts of good and evil are mortal inventions, and thus cannot be applied to the dragon. میگه اژدها ممکنه خطرناک باشه، ویرانگر باشه، همینه باشه، ولی شیطانی نیست هیچ وقت همچین منظوری نداشته. خب خیلی جذاب. Being of a higher as are ye. Now that the dragon has marked ye, setting ye apart from your fellows. جالب بود. Then go. Since times of eld, dragon, remember, draconic blood flows through the veins of lesser drakes as well. Bring me what ye reap. انهانس هم میشه کرد که به نظر آره لول آخر اسلحه شما هستش و وسایل شما هستش که به شدت وزنشون میاره پایین، که همونطور که میبینید یه عالم WLC میخواد که احتمالاً مال همین اژدهایی بود که الان صحبتش کرد، گفت اژدهای کوچیک‌تر هم یه چیزی از خودشون میندازن که اونا اگه برام بیاری میتونم وسایلتو تقویت کنم، که خب طبیعتاً خیلی خوبه، وزن رو خیلی میاره پایین و دراگون فورج میکنه. تو بازی قبلی هم همینجوری بود، دراگون فورج میشد، ولی که اون موقع مدلش فرق داشتش. خب میدونی فریستون بهش بدی، پورتو کریستال میشه خرید یا باید بدی؟ اینو میشه خرید ازش پورتو کریستال رو. من 0 WC دارم، WLC میگم، WC on making arrow. این تیره بچه از قدیم بود. خب یه تیریه که هر دشمنی رو بهش بزنی وحشت میکنه، شاید باورتون نشه، هر دشمنی باشه. و توی دراگون داگما 1 میتونستی بری همون اول بازی اینو بخری، البته اون موقع 100,000 تا مثلا پول این تیره بود، میخریدی، پولتو جمعی میخریدی، بعد یه دونه اژدها رو میزدی، بعد اون اژدها رو که میکشتی تمام اسلحه‌اتو یا اکویپمنتاتو دراگون فورج میکرد، هم وزنش کم میشد، هم ریت ارسام خدمتت کلا دفاع و حمله و همه چیشون با هم دیگه میرفت. اینا رو میتونی ازش بخری. خب این خیلی خوبه، اینو یادمون باشه که میتونیم ازش بخریم. WLC رو میتونیم ازش بخریم. و جالب نوکر داداش با اینم یک صحبتی کردیم با دراگون فورج، اطلاعات خوبی کسب کردیم. چی میگی تو؟ این چی اینجا؟ خب بالا که آیتم قایم نکردی، چه تو بالا؟ بذاری نه خوبه بریم آقا، بریم ببینیم چی میشه. یه دونه ریفت استور هم اینجاست. خب I dare say that's part and parcel of the adventurer's trade. کاپرس مرسی خب یه چه خبره؟ خب این چست اینجاست، بازش کنیم چی توش. عالی، 150 تا آرسی داد، خوبه. خب به دیزاینو بگیر. خب حالا باید کجا بریم؟ باز کن. چقدر دوست دارم یه اژدها بزنیم بچه‌ها. من احساس قدرت هم میکنم، مخصوصا 2 تا انمی هم زدم نصف نیمه پر رو شدم و رقیب نمیشناسم الان دیگه. خب بگیر دیگه چرا نمگری؟ Methinks this can only be destroyed from the other side. Forgive me if I do not jump for joy. نمیس
هرچند که آیتم ها اینچنان مهم اینجا نیست به نظر. وایت لدر بعدم نیست. اون که اونجا خوابه. انمیه چی؟ چی؟ مرده. خب اینجا چه خبره؟ یک عدد غار. خب ما با غار کاری نداریم. بریم سراغ ادامه داستان. خیلی دیگه داریم لفتش میدیم ها. یه نقشه هم بده. بعد بریم اینجا. کجا هست اینجا؟ به چک پوینت. شهر چک پوینت نزدیکه یا نه؟ به همینجا نزدیکه. خب برای رفتن به اونجا. بعد الان کوستمون چیه؟ کوست باز کن. You might ask to look for the larger book. Then I shall remain by your side. خب آقا چقدر شد داریم بازی میکنیم؟ فکر کنم نزدیک 2 ساعتی شد نه؟ کفایت میکنه دیگه کم کم. دوست داشتم یه فایت درست حسابی میزدیم آخر بازی یکم شارشیم، ولی کلا امروز 2 قسمت هم بیشتر نستم ضبط کنم حقیقتا به خاطر گردن درد اینا خیلی اذیت می‌کنم. یه دونه صدای گرگ اومد، گرگای قرمز اینجا معمولا به درد ما خوردن، لازمشون داریم برای لیول اپ کردن. اینا از اینجا میاد. بسته است اینجا. گرگای قرمز میتونن اسلحه سمی رو لیول اپ کنن برای همون. اونم بالا. آره قرمز هم مثلا اتفاقا. یکم اینجا وایسیم فکر کنم یکی دوتاشون بکنم پایین. آن کردین زدم تو خال اسکوله بینم. امیر ببینم. اسکول مسکول. عالی. نمیشه رفت پایین چی؟ چقدر این بازی جذابه. یا اول فصل. یا آتیش بزن روش. ترکید. عالی. یه نقطه ضعف این رو پیدا کردم. اویلی این یکی چیز بود. چه جالب. آی ماشاءالله. عشق میده این حرکت با. آقا این جزو یکی از قشنگترین قسمت های طراحی این بازی بود. بریم بالا بچه کنسل. حرکت از این بار کنسل ایده داشت. کجا میری تو پسر؟ خب بریم ادامه این مسیر رو از اون سمت قضیه بگیریم. از اینجا میشد رفت پایین. You have my protection. چرا نمیترکی؟ یه گالم آیتم جون. 1 2 3 4 تا 5 تا پشمو بزنه دورور دیگه نیست. 6 7 واو چقدر زیاده اینجا آیتم. معدنش آجی اینجا فکر کنم هر 7 8 روزم اینا فکر کنم حالا نمیدونم دوباره برمیگردن یا نه، ولی که احتمالش هست کنم. این دوتا که تکی بود. تکی بود. You ought not to go charging off alone. Don't be such a worrywart. I know what I'm doing. دیگه تنها اونجور زار نرو. نه ترس بابا خودم حواسم هست. بریم. It is rather narrow here. Be on your guard. I only hope we encounter no foes. Yeah, we are safely through. از این بریم. از این بریم ببینیم چی کار میکنیم. از همینجا داشتیم میرفتیم. از اون جلو میریم دیگه. ایوان. Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients.
I say we collect as much as we can carry. وای پشمام. اینجور اومدیم البته. خب هیچی هم نبود. نظر زیادی خوشحال شدم حاجی از میزان محتوایی که تو بازی هست. یعنی اصلا اگه مثلا خودتون نخریده باشین بچه این بازی رو در حال بازی کردن باشین فکر کنم راحت مثلا 150 ساعت بعد وقت بذاریم بریم بازی تو کامل تر تو همه چیزی داریم. خب خیلی حرفه 150 ساعت بازی. یه چیزی تو مای ردد میشه قشنگ. خب اونجا داریم کمپ هست که بد نیست شاید کمپ رو بزنیم و بعد ادامهش رو بریم سراغ بخش بعدی. جلو هم بریم این نگاهی بکنیم. انمیه؟ نه. زرس اسم جادوگر جذابه. خب آقا اینم از این. عالی شد. ماموریت زیاد داریم دیگه، کم کم داره جذاب میشه. قسمت بعدی ان شاءالله فکر کنم فردا دیگه براتون ضبط کنم. امروز ذره ویدیوهای بعدی رو آماده کنم تا بعد ببینیم چی میشه. سن اس بزن، یه دونه گرس بزن. میخوام ببینم بهم اتک میشه یا نه. واو او واو. خب بخوام تا صبح. خب تا صبح نه میگم چه نمیبونه شد. خب عالی آقا اینم از این قسمت. امیدوارم حال کرده باشید، خوشتون اومده باشه. امیدوارم که بتونم دوباره روی قلتک برگردم، یه ذره گردن دردم بهتر شه امشب و از فردا دوباره 3 قسمت رو ضبط کنیم. هرچند که یه قسمت جلو هستیم، یعنی ان شاءالله وقفه‌ای نمیفته در پخش ویدیوها. نهایتا اگرم باشه دیگه 9 صبح میذارم یه دونه، باز مثلا 9 شب یه دونه میذارم، هی 12 ساعت اینجوری میذارم. دمتون گرم نگاه کردید، عشق منید. در قسمت بعدی میبینمتون پر انرژی شده، مثل امشب دیگه کم انرژی نباشم. خودتون باشین. I love you. بدرود.